اصلا روز بنیامینیا نبود با کینگ اینا. چی من تقلب می‌کشه قبلش پس میگم کنید که دیگه نریم تو بحثو. اوه چه باحال. آقا قیچی بر سنگ شیر. مثلا نمیتونیم هممون تقسیم کنیم 5 میلیون رو. نفری 8 تا عالی بود. البته خیلی واقعا نبوده. چه بله محکمی گفت یعنی چون برو کن اجازه است. بفهم آقا. جلوتو می‌بینید من مشام پیدا نمیشه. حواس منم پرت. چش. داش میشینه. چرا؟ نداره حاجی. واقعیت به هممون پول داده بود گفته بود این کارو بکن. باش. مانی خالی بازی کن. نه اولیو رد نشد واقعا. ببین من خالی بازی کن. نداریم شبت پوش. میخوای یه تکسب دیگه بزنیم بعد نه خیلی اجازه است بچه‌ها؟ بله بفرمایید اجازه من دست شماست. چپم ایفا حسرتشون میخوری دیگه. باشون من همون سویل نداریم چپمون یکیه. گفتم چپم منظورم همون سویل. چپ آقا سویل. چپم من در 5 دقیقه 30 ثانیه بیشتر نیست. یعنی میخوای استفاده باشه. کارت بزنیم 30 ثانیه برگردیم سکوت میکنم. چرا همه جاش خیسه ببخش. خب اوکی. گل. ای بابا. آخه. چپم من همون سویل نداری. ذات کارت داری. ببخش من تشکرم بکنم. از کی؟ از دست. کلا طور باشه داداش. علی سوری واقعا علی جان دوئل بهشون دادی بتونم برگردونم. با من دستبوس شما بچه‌ها اجازه است. بفرمایید. ماشاءالله به این دسته کوپل. کلوف میگم معمولا کلوف. سر همین ازش پرسیدم دیگه. اصلا ببینم واقعا نداشتی. من این فقط از تو اجازه میگیرم. دست شماست. برو دیگه میریزی خنده‌هات تو اینه میخوام جابجاش کنم. ماشاءالله مشتهاک. داش من نواسم به خنده‌های علی سوری. امیری علی جوری کی میز پس علیزه. ایستر گبات کنه که. هر وقت گل دارم میگم. انا حس بزنم ببینم درست میگم. مانی شخص بگو ما چپ راستشو بگیم. نه بذار خودش بگه. نه. بوسم توش بود. اوه دیدی؟ بوکایی بود. سیت داون کمدیانی پس. فکر کنم اسمش این. خب دوستان واقعا این زیر این نگاه نداشتم. بهش به خودت این زیر انگشتی. نه بذار ببین. ناخوناتو میگیری؟ ببین وا میخورم. تاتو داری؟ من 2 تا دارم بچه. یه دونه موزین بردارم. این هدیه به تیم شما. بیشتر از همیشه من هدیه‌ام این توه. من خیلی وقت بهتون گفتم. وای عالی ماشاءالله. داده حدسای خوبه که زدی. من نوکرتم. تو بحث سریع عوض کن. کلا گفتم راست علیه بود. نمانی برم من علی برم. علی آقا اجازه نرم. نه من اجازه دیگه چیکار کنم؟ حرف شما ارجعیت بود. ببخشید. چرا اجازه میگیری فرق؟ آخه علی آقا حرفش ارجعیت داره. میگیره اجازه از علی میزت خراب شد. میشه شب منم گل داشته باشه که پوچ بده؟ میشه. خودت کمک کن. اجازه است؟ بله. نه بفرمایید شما. من چی که شما از فیلم برداری نام اجازه بگی. صدا برداری. بفرمایید. تو تمیز می‌کنی میذاره؟ بفرمایید. نسیم سحری بوده. اوف. فوتامو گرفت. گل داره؟ خیلی دور. اجازه است؟ بفرمایید شما. چه داری میز تمیز می‌کنی؟ من زاویه دارم به شما. ماشاءالله. اصلا عاشق این موشایی که میگو. تنها نیستی منو داری. جدی میگم. ای باش. برمیگردم. وایسید. منو عصبی کردی امیر. منو عصبی نکن. گلدار بازی کردم. نمی‌خواستی؟ راحت پشیمون شدی خیلی حال داد. گل رویت دارم چپ و راست میزنم. اگه حریفت نبودم همش چپ و راست. اگه حریفت نبودم منم بغض کرده بودم اینجای بازی. خیلی واقعا اصلا بود کنم. اگه ویور بودم منم بغض کرده بودم. استدلالمو بگم چیه؟ وقتی پشت بندش گفتی راستت گل میتونست واقعا گل بندازه. باد کنه که گل نمیتونست پوچ کنه. باد کنه. تو الان گفتی چپش گل پوچ کرد. و گفتی راستت گل دیلی داد. میتونست همون موقع پوچ کنه دیگه اگه گل نداشت. مثلا شک کرد.
اگه می‌خواست ولی کلمو سوال من سکوت کردم که تمرکزتون به هم نریزه بود. آفرین داری عالی پیش میری. من دیگه سکوت من چشم اشاره کن راست چپ الان ما نیاز این کارو بکنیم. آره سه تا دست میز مانی فقط چیز کن چون الان واسه انداخت افشار حق میندازه این انگشتر رو وا میکنه برام خالی بازی کن دیدی که رد باله آره پس یه خالی بازی بکن من چیز خاصی ندارم من به نظرم گلدار هست ولی اگه چیز دیگه ای داری هم اوکیه فقط خالی بازی کن بده پس پوچ بده این برام درست کجا استرس گرفت تو گلم باشه میوازی میگه ساکت بدی فقط فکر کنم گل پوچ بدی اصلا یا گل هر چی باشه مهم نیست هر چی شما بگید چپت گل که همه رو میده چپ میدونی چیه برو خب میمونه این بازی کن قدر یه خالی بازی کن نه چپت پوچ همین دست بودش آره فکر کن چاق اینجوری بودی بخوای بگی خب محکم بگو اگه بود کلیپ نه اگه کلیپ میشه نظرتو بگو من محکم یا من کلیپ شم خیلی مهمم نیست تو خاصی چپت گل شما ندادن تو محمد بودم راستت گل بفرمایید خیلی بد شد چطور شد؟ چشم من گوشم تحتیر فشته بکنم محشم زدم امیر فکر نکنم بچه اجازه هست؟ بفرمایید بچه ما اهل بندر نبرسیم خالی بازی ای بابا همین الان 11 هم گرفته دیگه تو پارک لاله ما 111,000 تا گل لاله داریم خونه دوم سوال اجازه هست علی آقا شما ادامه عمر گل لاله رو بازی ادامه عمر گل لاله گل لاله رو میگن نباید جابجا کنی چون گلی که بیشتر دوست توی خونه باشه پس من گل دست راستم نگه میدارم اسم این گل رو میذارم مانی مانی تو یه تنه تیمو بازوندی دیگه اینم خودت بگو اینو من بازی نمیدم من هستم نه من هم این خالی بازی کن راستت گل این عمر گل لاله است اینجا تموم میشه من بار 4 دستم اینجا من به تو تبریک میگم برنامه خفنه آقا من واسه کلکلم اسخای میکنم همش امیریزا چی بشه من اوضاع دندونشون من دستگاه پوزم